جشنی موسمی قدیمه مردم فارسی زبان و تاجیک است که قبل از اسلام این جشن را همچون احیای زنده شوی موجودات و گرم شوی فصل جشن می گرفتند و همزمان برابر شوی شب و روز. پس مادامی که چنین هست و این به عبادت های یگان خللی وارد نمی کند و به عقیده اسلامی هیچ گونه ضدیتی ندارد، پس به همین خاطر این را اکثریت اهل علم و خود در گذشته خود در زمان معاصر این را قبول کردند و همچون یک جشنی ملی فرهنگی قدیمه قبول کردند. تجلیل از نوروز. سخنان باقی مانده که چه دلایلی برای نتجلیل کردن امی روز وجود داره یا نداره. این موضوع تقریبا خیلی موضوع حاد و تیز در بین جامعه ما در این روزا واقع شده. رسانه های خبری مفتیای خیلی زیاد پیدا کرده. صاحب نظرای ما و خبرنگارای ما مفتی جور شده. علمایی که عبارت حدیث هم خوانده نمیتونه و هم مفتی جور شده. این گپا خو قبلا وجود داشت، اما تأسف در اینجاست که امروز برای دفاع از رسوم جاهلیت و رسمایی که دین اسلام او را محو کرده، عام مردم، خبرنگارا، وزرا، معاونین میخیزن میگه کی به آدرس دین ای تجلیل نوروز حرام میدانه و این نادرست است. کسی پیش کرده نمیتونه. این بیچاره ها فقط سخنان یک عالم شاید شنیده باشه که او بیچاره ها علما هم فقط برای خوش کردن یک گروه و طایفه سیاسی، برای حفظ موقف سیاسی خود سخنی را میگه که این ملت در دوراهی قرار میده و فکر میکنه که البته
امی علمایی که در رسانه حضور پیدا میکنه و میگه که هیچ نسی وجود نداره، بله به او کسانانی که به تدقیقات تفسیر کتاب الله و به نکته های باریک احادیث پیامبر علم نداره، حقشان است که بگوید که نس موجود نیست. چرا؟ این مردم ها خوب باید صراحتا کلمه را باید بیاری که اونجا پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته باشه که او مردم روز اول حمل نوروز نامیده میشه، باز پیغمبر بگوید که روزی مجوسی است، عید مجوسی است، باز بعد از او بگوید که شما شریک نشوید. اگر شریک شده این قدر وعید است. اگر اینمی کلمات تصریح نشده باشه، این مردم میگه که نه، دلیل وجود نداره. خب من به همچو علما اول پیشنهاد دارم، یک سلسله شبهات اینجا من نوت گرفتم، انشالله ای را در اخیر جواب میگم. خب همی علمایی که داد میزنه که سند و دلیل وجود نداره، از همی علما دمیم میز گردش سوال بکنه که شما پابند مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله هستی، یعنی که تقلید دور انداخته، فقط پیروی از کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم داری. ما ببینم که این علما چی جواب داره. آیا جواب داده میتونه که همینطور بگویه که ما پابندی و تقلید شخصی را قبول نداریم، بلکه ما پیروی کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم هستیم و هرگاه دلیل از قرآن و حدیث ولو خلاف فتوای مذهب ما پیدا شود، ما فتوای مذهب خدا میگذاریم و میرویم پشت کتاب الله و سنت رسول الله. باز خود نور علی نور است، اصل دین همیست و ما فعلا جنجال قطعی گپ داریم که بیای کورکورانه پشت اقوال ولو عالم خیلی بزرگ نباشه ما کورکورانه حرکت نکنیم، هر روا و ناروای از او را تایید نکنیم، بلکه ما دقیق پیروی بکنیم. اگر امام و عالم ما، مجتهد ما، بزرگ ما سند از کتاب الله و سنت رسول الله در کدام موضوع داشت، علی الرأس والعین، بسر و چشم دین است. اگر نبود باز دیگه یک طرف بریم. جنابا را ما سوال میکنیم که به کدام مذهب شما یا ایست که اعلان بکنی که ما پابند مذهب شخصی نیستیم. اگر گفته که نه ما پابند مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله هستیم، دیگه انکار نمیتونه. از کتاب صفر مذهب حنفی شروع شده تا کتاب بالایش، اینطور کتابی که معتمد در بین امی مذهب حنفی هست نیست که حرمت نوروز بیان نکرده باشه. باز تو دیگه به این ملت جواب نداری که از خود فتوا بدی، فتوای عقلانی بدی، از کتاب لغت بدی، این فتوا را داده نداری. تو باید مطابق بزرگت مذهبت نقل قول از او را بکنی به مردم بیان. سوال انشاءالله فهمیده. این شبهه ها که در تلویزیون ها و رادیوها تکرار میشه، این را ما جواب میگیم. خب بزرگترین جواب است که هر کدام میخیزه، رساله هم نوشته کردن و میگه که دلیل شرعی برای منع تجلیل نوروز وجود نداره. من میگم بسیار کوتاه فکری کرده. عید نوروز ولو که عید مجوسیان نباشه، سیسته که در کتاب زردشتی ها امی عید ذکر نشده، اما پادشاهی که به نام جمشید بود، عقیده زردشتی داشت، او آدم امیر تجلیل کرده، هیچ کسی انکار نمیتونه. و بعد از او عنعنه بزرگ قبل از اسلام در بین امی فارسیا و امی کسانی که خود منسوب به عقیده زردشت میکردن، امرای این امی مردم امی عید وجود داره. تقریبا شبهای دیگه هم رفع میشه. این عید یا خوشوقتی در این روز از جمله عیدای جاهلیت است. اسلام وقتی آمد هیچ عید جاهلیت نگذاشت. حدیث انس ابن مالک رضی الله عنه امی گپ تایید میکنه. لما قدم النبی صلی الله علیه و سلم المدینه، زمانی که در مدینه منوره پیامبر علیه السلام آمد و کان لهم یومان یلعبون فیهما،
به اهل مدینه 2 روز بود که او چی میکردن؟ تفریح میکردن، خوشحالی میکردن. پیامبر علیه السلام سوال کرد ما هازان الیوم، این 2 روز کدام روز است؟ و قالوا گفتن کنا نلعب فیهما فی الجاهلیت، این 2 روز روزایی بود که ما خوشی میگرفتیم، ساتیری میکردیم، تفریح میکردیم در زمان جاهلیت. پیامبر علیه السلام فرمود در یک روایت ان الله ابدلکم بهما خیرا منهما آمده، در یک روایت اینطور آمده قد ابدلکم الله بهما خیرا منهما یوم الاضحى و یوم الفطر. عوض داده الله متعال برای شما در عوض 2 روزی که در روزای در زمان جاهلیت خوشی میکرده، عوضش الله براتان داده. حالی او مراسم گرفته نمیشه، او یو روز عید قربان و روز عید فطر است. پیشم براتان گفته بودم در شراح حدیث هر قدر شرح کننده های حدیث کلشان ایره نوشته میکنه که یوم نیروز و مهرجان است. نه میرویم امی گپ شراح حدیث هم از خاطر تو مناسب او طرف مندازیم و ایره روز نوروز نمیگیریم، روز جاهلیت میگیریم. ایره خود تو انکار کرده نمیتونی. روز خوشی است که در ایام جاهلیت امو مردم جشن گرفته. تو برای ثابت بکو که بعد از امی قول پیامبر علیه السلام در حالی که اهل مدینه موجود بودن امو روزی خدا باز تجلیل کرد. من ارمی فهمی صحابه میدانستن که پیامبر برای ما این درس داد که در عوض روزای خرافاتی، روزایی که جاهلی بود، اساس و منبع برای خوشی نداشت، مفهوم خوشی درش موجود نبود، او روزا تبدیل شد به روزایی که واقعا خوشی است، حقیقتا خوشی است، انگیزی خوشی داره. کدام روز؟ روز عید قربان و روز عید فطر، زمانی که یک فریضه بزرگ الله متعال از 5 بنای اسلام، 3م بنا رمضان، توسط تمام بندگان الله متعال در گوشه گوشه زمین تکمیل شده، روزه گرفته شده و موقع است که واقعا الله متعال اجیر خود مزد بده. امر کده با کدام رونق ما روزه تجلیل میکنیم؟ آتش بازی است، گودی پرانی است، میله است، ساز و سرود است، اختلاط مرد و زن است، دکوها برآمدن است، زدن و کندن است، مسابقات نعوذ بالله رقص و موسیقی است. کلا قطعا نه. ای مومن، اگر تو واقعا مومن است یک دفعه نظر بی که تو بشناسی که روزی خوشی کدامه میگم. روزی که سری تو ضرور است به مجردی که روز عید شامل میشه از شام به بعد تکبیر شروع میکنی، بلکه از صبح نماز صبح روز عرفه تکبیرات تشریقت شروع است. هر کس احساس میکنه بزرگی الله را، الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد، ندا و آواز توحید الله از هر کوچه، از هر خانه، از هر دشت، از هر مسجد بلند میشه. این جدا گپ است که ما تو مسلمان، ما تو عالم مردم خدا حتی به تکبیر آشنا نکرد، حتی همی قدر برش گفتن نتانستی. نه، این روز خوشی در یک نظام فوق العاده با حجاب، با عفت، با عزت، زنا و مردان در دشت میبرن، اظهار شوکت مسلمان ها میشه، اونجا تکبیرات گفته میشه، اونجا 2 رکعت نماز خوانده میشه، اونجا خطبه ایراد میشه، وعظ و نصیحت میشه. قبل از اینکه تو نماز بخوانی باید صدقه فطرت در جیب مسکین مانده باشه. زمانی که از عبادت الله فارغ میشه، هر کس یکی به دیگه خود تهنیت عرض میکنه. او چی رقم تهنیت عرض میکنه؟ الله تمام عبادات تقبل کنه. تقبل الله منا و منکم صالح الاعمال. برادر مسلمانم، بیا درس بگی اسلام کدام روزی خوشی مقرر کرده؟ خوشی چی قسم است؟ خوشی به کدام عمل و به کدام بیانات و کلمات تدلیل میشه، برگزار میشه؟ تو برام بیان بکن. پس
فضای صمیمیت و محبت استوار از مساجد بزرگ کلگی در دشت و بیابان جمع شده پشت یک امام اقتدا میکنه. یک امام نشان وحدت، الفت، صمیمیت، عزت. تکبیر گوین از یک کوچه رفته از کوچه دیگه بیا. الله اکبر. اگر سابق کینه و کدورت هم داشتی امروز بغل میدی برادر مسلمان خدا. اینا میگه روز خوشی. دوم عید اضحاست. از تمام جهان مسلمان ها جمع شده، نژاد مختلف، زبان مختلف، رنگ مختلف، جغرافی مختلف، لهجه مختلف، کلگی در یک مرکز توحید الله جمع شده پشت یک امام کلگی اقتدا میکنه. رنگا، تمیزا و تفاوتایی که غیر از عقیده است اینا کلش او طرف پیدا میکنه در یک صف واحد. حتی یکی به دیگه سختر شانه را بند نمیکنه، اگر بندم شوه عفوا گفته صدا میکنه. تو میبینی که روز درس امنیت به جهان میده که اسلام دینی است که تابعدارای خدا به امچو امنیت، به امچو صمیمیت، به امچو اتحاد دعوت میده. فریضه بزرگ اسلام پنجم بنا حج، مراسم تاریخی یاد بودی پدر پیغمبرا ابراهیم خلیل الله و اولادش که نشان نمایندگی واقعی بندگی الله را میکنه تازه میکنه، درس میگیره. در اونجا هم هر کدام، هر زن و مرد، خرد و کلان، پاچا و گدا در یک لباس، یک قسم لباس، ایره مردم مساوات میگن. کلگی یک نعره میزنه لبیک اللهم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک لا شریک لک. کاش به مفهوم واقعی کلمات ملت ها آشنا می بودن، مقصدی کلمات درک میکردن، مقصدی حج درک میکردن که کدام پیام وزنناک و با ارزش قط خود حاجی سای پس به وطن خود می آورد و به اقارب خود امو درسای توحید قصه میکرد. خود تو عالم حاجی خود هم با ای گپا نفهماندی بلکه درس تفرقه دادی، برش گفتی در مذهب ما جمع در بین صلاتین اوجا وجود نداره، نماز خود قصر نکو. و جناب مولی صاحب کدام درس به ملت خود دادی؟ آلی هم درس بده بگو بالکل نوروز جایز است. شما دین روز شاید در بازار رفته باشی آنی شهدای صالحین، کارتی سکی، باغ زنانه و چی میگه دیگه باغی بالا شما میدیده که کی بود، کی وجود داشت؟ راستی تا نبگوی بغیر از زنانی که نعوذ بالله اهمیت دین نمیدانه. نه از آبرو خبر است، نه از عفت خبر است، نه از نماز خبر است، نه از اجازه شوهر خبر است، نه از حقوق اسلام خبر است. آرایش کرده در اوجا و تمام فساق و فجار در گردشان فقط دوره میزدن. فیلم پوری بود، عکس گرفتن بود. مولوی صاحب در این فتوا تو در این گناه تو شامل است، وزیر صاحب شامل است، جناب شامل است. اگر اسلام روزی خوشی داره روزی منظم داره، داخل چوکات داره. نکو با یک فتوا یک سخن میگی الله اکبر یقین بکو در تحترین طبقه جهنم میری تا میشی. بفهمی مردم به شرک دعوت نده، مردم به شرک دعوت نده. چند روپه دیگه سبز با یک چوب چنار علم شریف گفتن ناره تکبیر جلوه میدی که یک مراسم اسلامی است؟ بگو، جواب بگو. شما علما هستی، بیایید خوشی و عید اسلام بشناسید. اسلام چطور؟ اونجا مردم عیده، اونجا عید خوانده نمیشه. چرا؟ خود عید بود، تمام روزای خود را خوشی تیر کردن. آخرین وداره با یک مرکز اسلامی مسلمانای جهان میکنه، در حالت گریان، در حالت ترس، یک تک شوق و اشتیاق او را همینطور پر کرده باشه، دعا کرده رو ایسته، پس میگرده به وطن خود. این جدا مسئله است که تو ملا امی حاجی تا نفهماندی که او حاجی صاحب پس که آمدی خود این دو جور نکنی، نعوذ بالله حرکت این دعا و تقلید اون دعا را نکنی که گناه در گردن میدم داخته شود. مردم برای پذیرایی با موترهای لکس برود. نه کارهای شرک نکو که در دم روی گف کشته شود.
خود آلی کالای سفید بپوشی به مردم معرفی میکنی که من از حج آمده. مراسم الله را ادا کرده، حالی عاجزی بکو. ابراهیم خلیل الله، اسماعیل علیه السلام امروز شجاع بیت الله را آباد کرده. همون بیت اللهی که تو زیارت میکنی قصد داری که یک دفعه دستم در بیت الله بخوره، واقعی دستای مبارکش او را تعمیر کرده. و در آخر چی میگه؟ گلا در گردن نمیندازه. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. درس برات میده، قبول کننده دعا و حاجت الله متعال است. نه کارت سخی، نه قبر سخی، نه قبر پیامبر، نه قبر ولی. بگو برام درس بگی، قرآن برات درس میده. ابراهیم خلیل الله به ذریه خود میگه الله را بشناسه. انک انت، یقینا تو ای ابراهیم خلیل الله، نه کسی دیگه، السمیع شنونده دعای ماست، آواز ماستی، فریاد ماستی. العلی حکیم علیم استی. حالات ما را میبینی با کدام نیت و مراد آباد کردیم بیت الله را. چه اراده داریم؟ تو علم داری. عالم صاحب، مولوی صاحب، مردمی تا آشنا بساز با دین اسلامی. دعوت به دین جاهلیت نده، دعوت به دین جاهلیت نده. عجیب است، بسیار عجیب است. جنابا در جواب میگن کجا تصدیل رفته؟ قیل است قیل. شیخ البانی صاحب گفته قیل همان نیروز و المهرجان. من میگم هیچ نباشه. شراح که ذکر میکنه ایره به طریق مثال ذکر میکنه که عیدای جاهلیت مثل کدام عیدا؟ عرب خود دین میفهمید و مجرد که فهمید اسلام آمد، رسومات جاهلیت باز در ذهن خود نآوردن، قطعا او طرف انداختن. بلکه هر امر که انجام میداد اول می آمد از پیامبر علیه السلام سوال میکرد. ثابت ابن ضحاک رضی الله عنه میفرماید، صحابی است، نظر گرفته که من یک شتر در بوانه، در مقام بوانه ذبح میکنم. همونطور نمیره که شتر کشی ذبح کردن خب کلام ثواب داره، باید ببرم همونجا ذبح بکنم. میایه پیش رسول الله صلی الله علیه وسلم. ای امتی محمد صلی الله علیه وسلم، تو امروز سوال از حدیث پیامبر کردی که در سفر کردن در سخی چی است؟ تو امروز از حدیث پیامبر سوال کردی که گل انداختن در سر قبر چی است؟ تو امروز از حدیث پیامبر سوال کردی که بیرق بالا کردن سر قبر چی است؟ تو امروز از حدیث پیامبر سوال کردی که رخت انداختن سر قبر چی است؟ تو امروز از حدیث پیامبر سوال کردی که ناره تکبیر گفتن در وقت ایر علم مبارک میگی این برکت از کجا آمده؟ سوال کردی؟ تو از حدیث پیامبر سوال کردی که طریقه زیارت تنها خاص به نوروز است؟ تو از حدیث پیامبر سوال کردی که اونجا اختلاط مرد و زن، در اونجا جیب بوری، در اونجا دزدی، هر فاسق و فاجر خب موقع برش میاثر است. همون کسایی که در قبر 70 سالا مسجد نمیشناسه، بری از پیش سوال بکنی اگر کلمه خدا درست خوانده تا نیست، لیکن پاچا و مجاور من زیارت است، دستای از او بوسه میشه. تو از حدیث پیامبر سوال کردی؟ صحابی خود سوال میکنه، میگه یا رسول الله اینی نظرت ان انحر ابلا ببوانه، من نظر کردم که یک شتر در مقام بوانه بکشم. پیامبر علیه السلام سوال میکنه، قال هل کان فیها وثن من اوثان الجاهلیت؟ در جای کدام بت از بتای جاهلیت بود؟ در کدام زمان؟ حالی خو هیچ نیست، حالی خو جزیره العرب است، حالی خو موقع شرک و آن چیزی که شرک است مکمل گم شده، حالت اسلام آمده. پیامبر علیه السلام سوال میکنه که اونجا بود ثابت یا نه؟ یک. قالوا لا، صحابه گفتن اونجا نبود. باز سوال میکنن هل کان فیها عید من اعیادهم؟ در اونجا کدام روز خوشی جاهلیت چی بود؟ بازار جور میکرد، میله، فروش، خرید، زدن، کندن، نعوذ بالله، رقاصات، دخترها و زنان رقص میکرد، مردم برش نشسته بود یا اشعار میخوان، فخر قبیله ها و خود ستایی ها شروع میشد. امروز شبکه های تلویزیونیتون تا دوبه میره، دخترها را میرقصانه، این لیشا برش نشسته سی مسلمان دمی روزی نوروز. امروز شبکه هایتون چی کار میکنه؟ جنابی مولوی صاحب باید بخیزی، این مسائل رد بکنی. نوروز میگی عید مجوس نیست، طرفداری میکنی. گفتی؟ به می شبکه که پیش ما آمده بود برش گفتم
برش گفتم که یکی سانسور نکو گپای مرا، چیزی گپای مرا نشر کنه که نشر نکرد، کلی گپای مرا قطع کرده بود. و جایی که خواب نیش داشت امور قطع کرده بود. ما سخت از پیشش خفه هستم. امانت خیانت کرده، شرط ختم گذاشته بود، تعهد ختم کرده بود. اما امروز چرا اینطور میشه؟ سوال کردیم از پیامبر علیه السلام، صحابی خود سوال میکنه پیامبر چرا میگه؟ قالوا لا، گفتن نی گپا نبود. پیامبر سم اوف به نظری توافق پورا کن. چرا میگه؟ ولی امروز که صحابی اونجا میره بود پرست است، چی؟ صحابی بود پرست است؟ آیا در اونجا که میله شده چی گپ است؟ خب میله خالی نیست. چرا میگه؟ پیامبر اشاره به یک سخن دقیق میکنه. کسی که به علم حدیث به باریکاتش میفهمه. هر ملا نمیفهمه. ملا لفظی حدیث گفته نمیتونه، مقصد حدیث فهمیدن یا خیلی دور گپ است. هر کس در تلویزیون ظاهر میشه خود عالم معرفی میکنه. برش بگو دوره کجا کردی؟ حدیث را کجا خواندی؟ چه قسم خواندی؟ چرا پیامبر میگه؟ به خاطر که اگر اونجا جای بود می بود، یک عید از عیادش می بود، مردم این نفر میدید که اونجا برد شتر کشت، او اهل دیگه مردم چی میکرد؟ تقلید از او آدم. یا تلاش میکردن که همونجا ببره چی بکنه؟ ذبح بکنه. زمانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم ذبح کردن شتر در یک موقعی که فعلا نه عید است نه میله است، هیچ چیزی هم نیست، امور سوال میکنه و منع میکنه. آیا کسی که عین عید کفاره، عین عید جاهلیت، عین مراسمشه، عین همو، بلکه از او کنه بالاتر و زیادتر، اگر مجوس خود مجوس نه مجوسیا، کسایی که تابع دین بود، اگر این جشن گرفتن روز خوشی و بهار به نام روز بهار برای خود جشن گرفتن، خود تو مسلمان صبغه و رنگ دینی هم برش دادی؟ ندادی؟ در این روزا در سر قبرها نگشتی؟ عقیده دینی است که در قبر دائم قبول میشه؟ در زیارت ها چی عقیده داری که حاجتم روا میشه؟ شروع و الولد در وقت بالا کردن بیرق و جندیت الله اکبر و ناری تکبیر نیست؟ این رنگ دین میدی؟ این مردم فریب میدی؟ کلا، قطعا این کار نکن، این کار قطعا نکن. اسلام دینی ممتاز است، جدا از ادیان دیگه است. عنعنش، رسمش، فرهنگش، عقیده و کلتورش، از امو خاطر همیشه اسلام در تصادم و تکر با یهود و نصارا است. خب ما گفتم پیشتر، درک قرآن هر کس نمیتونه. در هر رکعت نماز خود ما چی میگیم؟ بعد از اینکه صفات الله را وسیله میکنیم، الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، طریقه دعا را قرآن بر ما یاد میده، الله بر ما یاد میده. وسیله کردیم صفات الله را، بعد از او عاجزی خود وسیله میکنیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین. بزرگترین و بهترین و مهمترین دعایی که تو برش نیاز داری کدام دعاست؟ اهدینا الصراط. آل شما درک میکنه که چرا هر روز باید صراط مستقیم طلب کنیم از الله متعال. چرا اگر نباشه او مولا در اونجا شیشته، او خبرنگار در اونجا شیشته، او پیر صاحب در اونجا شیشته، او صوفی صاحب در اونجا شیشته، مرا هر روز گمراه میکنه. از همون خاطر تو دعا میکنی که اهدینا الصراط المستقیم، برای من راه مستقیم الله نشان بده. صراط الذین انعمت علیهم، رای کسانی که تو سرشان انعام کرده. آدرس برات قرآن کریم میده، تو همراه کسانی همراه باش که و منعم علیهم است، الله سرشان انعام کرده. تشریح سوره نساء میکنه، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و من یطع الله و الرسول، کسی که اطاعت الله و اطاعت کی میکنه؟ رسول الله. این امتیاز که به 4 طایفه حاصل شده که الله سرش انعام میکنه، برای دو صفت ممتاز دارن. صفت ممتازش اطاعت به نظام الله. نظام دیگر قطع خود نظام جور نکده، نه دموکراسی ده، نه یهودیت، نه نصرانیت، نه مجوسیت، نه جاهلیت، نه کدام گروه دیگر، نه هندویسم، هیچ کدامشه، نه فارسی ازم، نه پشتو ازم، نه تاجیک ازم، نه ازبک ازم. نظام الله را پذیرفت، به الله تسلیم شد و رسول اطاعت پیامبر میکنه. عبادت خدا، زندگی خدا، مراسم خوشی خدا، غم خدا کل میشه به منهجی که رسول الله صلی الله علیه وسلم پیش میبره. تو سوال کردی که رسول الله، برای رسول الله خدا وقتش نوروزی گپا فارسی ها فتح نشده بود، ایران فتح نشده بود، عمر رضی الله فتح کرد، پس از او عثمان آمد. برو
نزدیکترین دوست اهل تشیع علی رضی الله عنه خلافت داشت. یک کسی برای من ثابت بکنه که علی رضی الله عنه نوروز تجلیل کرد من حیث عید بها؟ برام بکش. نه، آورده شد به علی رضی الله عنه آورده شد. بیهقی رحمه الله نقل میکنه به علی رضی الله عنه آورده شد هدیه. گفت ما هذه ای چیست؟ گفت هذا یوم النوروز یا علی رضی یا امیر المؤمنین هذا یوم النوروز. این روز نوروز است، از خاطر هدیه برات آمده. علی رضی الله چی میگه؟ اصنعوا کل یوم فیروزا. هر روز شما کامیابی روزی کامیابی کنید. هر روز نو نیست، هر روز بر ما نو نمیشه. طلوع آفتاب نو نمیشه، شب تاریکی از بین رفته. تو از کجا تخصیص از زیر کردی که سال تبدیل شده؟ کدام سال؟ ای مولا، ای جنابی عالم، تو را بالله قسم سال قمری است یا این شمسی؟ کدامش است؟ سال خونجا تبدیل شده. تو برام این را بکش که در زمان خلفا، زمانی که عمر رضی الله عنه تاریخ مقرر میکرد، آیا هجری شمسی موجود داشت؟ تاریخ از هجرت اصلا جفا شده به که این نامش هجری مانده. اصلا هجری مجری نباشه. امروز چقدر تفاوت داره. عمر پیامبر علیه السلام چند سال است؟ 63 سال. به شمسی یا به هجری قمری؟ به هجری قمری. به شمسی پوره نمیشه، تکمیل نمیشه. تو عالم یک دفعه تحقیق کن. این جفاست با یکی از نظام های اسلام. جفاست که تو تاریخ دیگه کسا را بیاری جاگزینی تاریخ قمری میسازی. اما اگر این تاریخ اهمیت بدی، قمری را بیخی ترک بکنی، با سخت و گناهکار هستی. اگر نه که او تاریخ هم زنده نگاه میکنی، برای تنظیم اموری از این تاریخ کار میگیری، باز وسیله است. وسیله استعمالش اگر در کاری خوب باشه خوب، اگر در کاری بد باشه بد. تو در کاری بد گرفتی. نوروز تو تعیین کردی یک روزه. خود جناب چی کنی مالی؟ من عملهم کیست؟ انعم الله علیه من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین. کسی که اطاعت الله و رسول الله را میکنه، اینمی مردم هاست که الله سرش انعام کرده. نبیین دعوتگرای دین، صدیقین که توحید کرده، سخن پیغمبر در اول مرحله چیم چرا نکرده، شهدا که فداکاری از همین دعوت کرده، صالحین که نمونه زندگی واقعی پیغمبر تا روز قیامت نگاه میکنه، ولو به قربانی جان و فدا کردن خودش باشه. و حسن اولئک رفیقا. واقعا اینطور مردم امرا به خود بگی. برو امرا بگی برای خود. کی امرا گرفتی امروز کی امرا گرفتی قطع خود؟ برای خود کی امرا گرفتی؟ در مسجد رفتی؟ با تکبیر رفتی؟ با نماز رفتی؟ با حجاب رفتی؟ یعنی که همه چیزت هدر و بیعزت شد. کدامش؟ تو بگو برام. الله تعالی باز میگه من عملهم صفت ممتاز داره، غیر المغضوب علیهم است ولا الضالین. نه سرشان غضب کرده شده و نه سر گمراه هستند. ابدا اسباب غضب است. اگر یک سبب غضب هم در کسی پیدا شود، مغضوب علیهم است. اما زیادتر اسباب ابدگانه در یهود موجود است. پیامبر علیه السلام میگه یهود ابدا اسباب گمراهی است. هر کس که یک سبب گمراهی پیدا کنه او در جمله گمراهان میره. اما اکثر اسباب گمراهی در نصاراست. به طور مثال پیامبر علیه السلام بیان میکنه، برای ما تو درس داد سوره فاتحه در هر رکعت که با او کسانی که مخالف دین اسلام است، نه در عنعنه، نه در رسم و رواج، نه در عید، نه در عبادات، نه در منهجشان قطعا شریک نشوی. یهود و نصارا خوا اهل کتاب هستند. دین از را خو قرآن تایید میکنه. وقتی که از وا مخالفت بکن. روزی محرم عاشورا روزه گرفته میشه، سنت است. با پیامبر که گفته شد که بنی اسرائیل هم روزه میگیره، چی گفت؟ یک روز قبل، صوم یوما قبله، در یک روایت او بعده آمده، یک روز پیش یا بعد. چرا مخالفت بیان؟ دین ما روزی خوشی را منظم میکنه. آیا این دین ما؟ الله تعالی پیامبر علیه السلام چی میگه؟ آیات پیشتر براتون خواندم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، سوره جاثیه آیات 18. ثم جعلناك على شریعه من الامر. بعد از امتهای سابقه، قومای سابقه، هر کدام بری خود شریعت داشتن، احکام داشتن که او را عمل میکردن، یا احکام آسمانی یا خود ساخته خود. در دنیا قوما پیدا میشه، هر کدام بری خود
یک مجموعه از قوانین و اساسات داره که او را عمل میکنه. امروز هم نظام دموکراسی در نظام غرب و هم برای خود قانون اساسی داره، مطابق از او عمل میکنه. خو الله متعال پیغمبر خدا میگه تو را گردانیدم علی شریعت من الامر، به یک منهج دین، یک منهج خاصی دین اسلام یک منهج خاص داره، طریق عملش خاص است، ممایز با طایفه های دیگه است. فتبعها، فقط پیروی از این نظام بکو، از این منهج بکو، منهجای دیگر را بگذار. اینطور نگو که فلانی مردم والا فلان کارا میکنه بسیار خوبش است، این جشن گرفتن چه گناه داره؟ طبیعت حرکت کرده، طبیعت حرکت کرده. کی حرکت کرده؟ تو خبر داری؟ او خاین در اولی خود حرکت کرده بود. امیالی سبزی در کجا رسیده؟ پندوکی گلی در کجا رسیده؟ نه دمی روز حرکت کرده. نعوذ بالله نکو که کافر نشوی. اگر تو عقیده داشته باشی که این حرکت طبیعت و گیاها و درختها فقط به روز نوروز تعلق داره، کافر میشی. الله متعال تعلق داره و وقت حرکت شروع کرده و مجردی که کمی هوا خوب شده، تغییری سال میاد، سردی میاد، یخی میاد، این گم میشه. الله رحم بکنه. بیا الله متعال پیغمبر اسلام باز میگه ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون، تابعداری نکنی از خواهشات او کسانی که نمیدانند. مفسرین نوشته میکنه هر طایفه‌ای که در مقابل شریعت واقع میشه، مخالف شریعت واقع میشه، یاد جمله کیست؟ لا یعلمون است. سند نداره برای انجام امو عمل کردی خود، سند و دلیل نداره. پس تابعداری از واره نکن. از این کده بزرگتر تابعداری کدام است که ما رسوم جاهلیت فارس ایران اینجا نه تنها که خودم مشابه کنیم، اینجا زنده کنیم. هفت میوه از واره اینجا زنده کنیم، سمنک اینجا زنده کنیم، هدیه بردن مسلم به پاچای جمشید میبرد اینجا زنده کنیم. توی علاوه دیگه هم کردیم. نوروز مبارک، این برکت کدام است؟ آیا در مجموعه کتابای اسلامی به نام نوروز مبارک چیزی را پیدا کرده میتونی؟ خطه اسلامی خو خیلی وسیع بود. امین مجوس هم در زیر تسلط امیر خلیفه اسلام زندگی کرده بود. تو پیدا کرده میتونی؟ جناب بازنوز هم میگن که صحابه هیچ وقت این کارا را نکرد، از نوروز نام نبرده. مردم هم ملامت میکنی که علم نداره، خو خودت هیچ مطالعه نکردی. عمر رضی الله عنه اجماع صحابه است، کل صحابه موجود بود، شرط گذاشت که غیر مسلمانان دیگه اهل دیانتا زمانی که به اسلام، به حکومت اسلامی تسلیم میشه، ایمان نمیاره به اسلام، شرطش است که جزیه بده، شرطش است که مراسم مذهبی خود، مراسمی که وا انجام میداد او را بیرون انجام نده. قطع امین مجوس، امین یهود، امین نصارا مشترک امرای مسلمان ها زندگی میکرد. کسی ثابت بکنه که یک مسلمان قطع شریک شد یا امو مسلمان امو قسم عمل انجام داده؟ نه، تو خبر نداری. اگر تو خبر شوی، عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما میفرماید من بنا به بلاد الاعاجم، کسی که خانه جور کرد در شهرهای عجم، رفت در وطن عجم متوطن شد، سکونت اختیار کرد، فصنع نیروزهم و مهرجانهم، امرای از وا جور کرد، انجام داد، امو نوروزشانه، امو مهرجانشانه. یتشبه معهم، که خود مشابه میساز امرای از حتی یموت، تا ای که وفات میکنه. و هو کذالک، یادم به می حالت باشه که قد از نوروز و مهرجانه تجلیل کرده رویسته، عظمت و بزرگی داده رویسته. حشر معهم یوم القیامت، قد از یاد روز قیامت حشر کرده میشه. این سخن عبدالله ابن عمر رضی الله عنه سپهسالار اسلام و مسلمان است که مصر توسطش فتح شده، حاکم بزرگ مسلمان است. تو بگو چرا؟ این کسی که امثال از اوست، اگر تو اعمال انجام میدی، تو هم روزی از واره تو دیگه هم عزت میدی، تو در کدام حالت میرسی؟ بیا دیگه اونجا میگی غیر المغضوب علیهم ولا الضالین،
منعم علیهم کسانی است که مغایرت با مغضوب علیهم دارین داره. اینجا تو مغایرت نه، مشابهت نه، عین اعمال کافر خود انجام میدی. جنابا بیچاره آیت معنا نمیتونه. میگه والذین لا یشهدون زورا، سوره فرقان که الله مدح عباد الرحمن میکنه و بندگان نیک الله که در فلاح و کامیابی رسیده، میگه اونجا فقط شیخ قرضاوی صاحب نوشته کرده که مدح بندگان نیک است، منخو نیست. جناب اونجا که مدح بندگان مفلح میکنه عدم حضور در مراسم در اعیادشان است. یکی در جای زور، در جایی که زور انجام داده میشه اونجا نه حاضر شدن است، یکی زور انجام دادن است. تو مولی سبتالی را میگه پناه فرق نکردی که یکی زور در جای زور حاضر نشودن است. بله مومن بعد اگر او را اینطور نگفته که قصدن اونجا نروه، نه گاهی مومن شانش است، مومن مفلح که هرگاه ناگهان ده همچو مجلس برابر میشه که زور است. زور هر باطل میگه. اگرچه بعضی تابعین بعضی صحابه او را عید ترجمه کرده یا میگه این قولی بعضی است. جناب محترم تفسیر آیت کی میکنه؟ زور هر باطل میگه. ده هر باطل این عید جاهلیت و این رسم جاهلیت هم داخل است. ده ای حاضر شدن اگر ناگهان تیر میشی و اذا مروا بهم بگوی مروا کراما، که تیر میشن به این طور مردم که نمی طور مبتلا به زور هستن همین طور با عزت تیر میشه، حتی توجه برش نمیکنه. خود تو جناب حاضر ده زور نیستی در مجلس زور، تو زور خود انجام میدی. کدام زوره؟ بیرق بالا کردن. کدام زوره؟ هدیه روان کردن. کدام زوره؟ نوروز تبریک گفتن. کدام زوره؟ جلبی طعام خاص کردن، جلبی و ماهی گرفتن. کدام زوره؟ هفت میوه که اولش سین و شین میایه او را جمع کردن. کدام زوره؟ سفرها برای قبرها کردن. کلش زور نیست؟ از همه کده بالاتر زور اختلاط مرد و زن. از همه کده زور. حکومت برای مراسم اسلامی باید رخصتی بکنه، برای مراسم. یا میگه یه عید نیست، این کس به سبقه دینی نمیبینه. حکومت رخصتی نکده؟ رخصتی برای امر معظم میشه یا امر حقیر؟ خیلی خوب جناب محترم، چی میگه؟ ما میگیم نوروز حرام نیست، یعنی روزی اول حرام حرام نیست. عوام فریبی نکو مولی صاحب، عوام فریبی نکو، عوام بازی نده. اگر مرد استی از زبان فتوا بده که بزرگداشت و تجلیل روز نوروز حلال است. بگو نوروز خو روزی طبیعی سال است، او خو حرام نیست، او حرام میشه، او خو یک زمان است الله متعال تعیین کرده به ترتیب آمده رویست. از تو سوال دارم جناب، بزرگداشت تجلیل چی را میگه؟ عزت دادن، بزرگ داشتن امروز، بزرگ داشتن امر معنوی است، در عقیده تعلق داره، مدنیت و قصد بزرگ بدارم. توسط چی معلوم میشه؟ اعمال. کدام عمل؟ کالای نو پوشیدی، غسل کردی، میوه گرفتی، در کوبر آمدی، در جای میله رفتی، به یکی دیگه تبریک گفتی، گل دادی، یعنی بزرگ داشت است. میگه نه، یکی نوروز است، یکی اعمالی که در روز نوروز میشه اون گناست. در روز نوروز هم گناست، در روز غیر نوروز هم. بله اعمال گناه را خب تو میگی دزدی، قمار، بگه اختلاط مرد و زن، نعوذ بالله، ایگه پا کلش حرام است، هر وقت حرام است. اما ما اموری مباحه را برات میگم که در دیگر روزا بالکل مباح است، خود این روز تو فتوا بده که جایز است. ماهی خریدن دیگر روزا جایز است یا نیست؟ جلبی خریدن، هدیه به کسی دادن، به نامزاد کالا بردن، جایز است. تو مولی سبینالی بگو که در روز نوروز اگر همین چیزا را خاص میکنه و به این روز میده، این برای چی میده؟ برای چی میده؟ تو برام بگو جواب. برای تعظیم نوروز میده یا نمیده؟ تعظیم نوروز، تجلیل نوروز فتوا بده که حلال است یا حرام. زنگ برش بزنی، به می علما زنگ بزنی، بگو تجلیل یکی نوروز است، روزی نوروز مرا فریب نده، فقط تجلیل نوروز برام بگو که چطور است. یک آیت سوره فاتحه را براتون گفتم که ما را دعوت به سوی ازی میده که ما مخالفت غیر اسلام، فرقه هایی که غیر اسلام است از کلش مخالفت بکنیم در تمام اموریشان، خصوصا
آن چیزی که تمیزی امو قوم توسط او چیز میشه او کدام است؟ ایدا. ایدا از جمله روزهایی می باشه که هر قوم با خود چی میسازه؟ خاص میسازه. عایشه رضی الله عنها نمیفرماید زمانی که دو داره دخترکا چی میکرد؟ در روز عید دف میزدن، اشعار گفته رویی بود، پیامبر علیه السلام موجود بود، ابوبکر رضی الله عنه داخل شد گفت اوه مزمار شیطان توله شیطان ده اینجا در خانه پیامبر علیه السلام چی میگه؟ دعهما یا ابوبکر ان لكل قوم عید و هذا عیدنا. هر قوم برای خود روز ممتاز برای خوشی داره، هر قوم. برای من نشان بده کدام روز دیگر امی فارسیا داره، امی مجوس کدام روز دیگر داره؟ ها؟ بل یک روز داره که عمر رضی الله عنه کسی شهید کرده، قبر از او که مراسم میگیره بلولو را اونو را داره، دیگر روز نداره. این همی عید است. پیامبر میگه هذا عیدنا، این عید ماست، عید مسلمانان ممتاز است. کدام عید بود؟ روز عید بود، دیگه عید نیست. قطعا در اسلام دیگه عید نیست. مولوی چرا این نصوص شما هیچ توجه برش نمیکنید؟ غافل هستید. چی میکنید؟ دستاویز برای مردم میده. ما خو میفهمیم که اگر یونسکو این روز جهانی معرفی میکنه، اگر یک جناب دیگه از اون طرف میاد که عید باستانی ماست، تاریخ کهن ماست، این هویت فرهنگی ماست، ما هویت و فرهنگی و بگوی تاریخ های کهن کلش زیر پای میکنیم، کلمه لا اله الا الله را در سرش بالا میکنیم. او این تقاضای اسلام است، تقاضای ایمان است. اگر او طور باشه که کهن، نه. از روزی نوروز کده بوتا بودا چریش همهش و خیلی چی هسته؟ بگوی تاریخ کهن داره. واره نگاه کن. اگر تو طور میکنی تو آریاییستی. آریایی بود با کی سجده میکردی؟ بگوی با بود سجده میکردی. حالا با بود سجده کن، بگوی تاریخی کهنیت است. جناب تو مسلمان شدی که با اسلام خود الاسلام یجب ما قبله کل چیز ختم کرد. نکو مردم فریب نده، فتوای غلط نده. و جنابی وزیر صاحب و جنابی صاحب نظر صاحب خود میگه من علم ندارم ولا فتوا دادن، باز چی میگه؟ هیچ نسی وجود نداره. تو نس شناخته ای؟ نس میشناسی؟ تو کدام روز در ترجمه قرآن نشستی؟ تو را به الله قسم تو کدام روز در درس حدیث در کدام مدرسه و حلقه حضور پیدا کردی؟ اگر یک مجله و اخبار خواندی، از او یک آیت دیدی، تو مفتی شده نمیتونی. جناب تو حتی مقصدی هم آیت و حدیث نمیفهمی، چرا فتوا میدی؟ تهدید میکنی؟ دیگه بگذار که آل علما را متهم کردن که یا جاسوس است و حرام پنداشتن عید نوروز توسط بیرونی حلقه های جاسوسی انجام داده میشه. علما فقط یک گپش باقی مونده بود، خیر و خلاص، که مردم به نظر احترام و بزرگی به علما سعی میکرد سخنانش من حیث سخن دین میپذیرفت. امروز از طرف حکومت این تاپه و این مهر سر علما زده میشه که یا از حلقه هاست. خیلی خوب، ما قطعت بپذیرم من میگم جناب، باز دیگه گپی تو از گپی تو لازم میشه که هر قدر دیگه مذاهب بگذار. تو حنفیستی، هر قدر علمای مذهب حنفی که در کتابای خود نوروز تحریم کرده کلشان چیست؟ نوکرای جاسوسای بیرونیسته. از گپی تو ای لازم میشه. تو یک دفعه فکر بکن از دهن چی میبره چی میگی. نکو در مسائل دین مداخله نکو، به خاطری که بس اوقات سخنی از دهنی میبره که منجر به کفرت میشه، زنت طلاق میشه، اعمال نیکت برباد میشه، حکم مرتد سرت میشه. احتیاط بکن، در مسائل دین جستجو از علما بکن. فقط او چیزی که خودت میگی بگو که روز کهن است و یه طور است، او گپای ما کار نداریم. تو بگو خو حکم شریعت چیست. مردم همیشه از حکم شریعت سوال میکنن. خود در فتوا دادن حکم شرعی مداخله نکن. گپا باقی مانده. دلایل، دو قسم دلایل برای تحریم روز تجلیل کردن روز نوروز داریم، دلایل عمومی، دلایل خصوصی. ما فقط امروز اکتفا به این میکنم، وقت ما پور است. الله متعال ما را توفیق بده که ما درک حقیقت بکنیم و دنبال روی کورکورانه نباشیم. هر سخن با سند بشنویم، دلیل بشنویم. گپای عقلی و هوایی کدام هیچ اعتباری نداره. ما باید سند داشته باشیم از دین. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو بالمجد العظيم الأمنع صلى